آدم ها هر کاری میکنن برای خودشون میکنن. خب حالا این حرفا رو ول کن، به این فکر کن که باید چی کار کنیم. من میدونستم خاله بتول به خاطر دشمنی با تو تا هر جایی میتونه پیش بره. اما چرا خبری از عمو عرفان نیست؟ قبول دارم که از کارای بابا ناراحت بود، ولی مرگ همه کدورت‌ها رو از بین میبره. عابده لطفاً بس کن. دیگه نمیخوام راجع به اون آدم حرف بزنم. همین جوریشم سرم درد میکنه، تو دیگه شروع نکن. هی مومنه، اگه با زندگی تو این خونه سردرد نگیری عجیبه. آبجی به این زن بگو از اینجا بره. قیافه و صدای اینو دیگه نمیتونم تحمل کنم. خب به قیافش نگاه نکن. چرا الکی داری اعصابتو خورد میکنی؟ ما فعلا نباید انرژیمونو برای حرفای الکی هدر بدیم. فهمیدی؟ تو کجا رفته بودی؟ ها؟ مگه نمیدونی بچه با گریش اعصاب و صوت هم نمیذاره؟ این که ما هر جا بریم یا نریم به تو هیچ ربطی نداره. آفرین. هر چقدر غم سرتون میاد ولی زبونی تونید بند نمیاد. نمیدونم خداوند برای خلقت از چه خاکی استفاده کرده. در مورد خاک منو بیخیال شو. کسی به این راحتی ها نمیتونه منو بشناسه. تو این اوضاع بعد تیکایی تو تمومی نداره نه؟ هر چقدر تیکه بندازم ولی بازم حریف این زن نمیشیم. الو، بله فراز. الان میام. فیلم های دوربین مداربسته که برسه اون وقت راحت میتونیم شناسایی کنیم. من باید کار پیدا کنم فراز. من مشکلات مالی شما رو درک میکنم، ولی من نمیخوام تو یا مومنه کار کنین. خب پس چی کار کنیم؟ از شما کمک بگیریم بعد مدیونتون بشیم. 7 نسلمون بهمون میخندن. کمک های عمو عرفانم هم مثل تناب دور گردنمونه. ولی دیگه اون نسلای من و تو که جدا نیستن. اگه حرف از مدیون بودنه پس من پول بهتون قرض میدم. شرایطتون خوب شد پسش بده. فراز سلام راهم، چطوری؟ حالت چطوری؟ کاملا خوبم. این چند وقته کجا بودی؟ تو یادته که قرار بود یه مسابقه با هم بدیم؟ خیلی خوب بگو کی بیام تو رو شکست بدم؟ هر وقت که دلت خواست. عابد تویی؟ چیه؟ من نمیتونم اینجا باشم؟ مگه شما دوتا هم دیگر رو میشناسید؟ میشناختیم. چرا اینجوری میگی؟ چت شده؟ من یه عموی خیلی نزدیک و قدیمی دارم. عابد دختر ایشونه. که اینطور. سمی خوبه؟ عمو ابرار چطوره؟ عمو ابرارت مرده. سمی زنده است. خواهر بزرگشم مثل مادر مراقبشه. چی؟ تو چی داری میگی؟ تو چرا به ما خبر ندادی؟ تلاش کردیم بهتون خبر بدیم. آبجی بهتون زنگ زده بود ولی اون روز نامزدیتون بود. من گوشیمو اینجا گذاشته بودم، کسی ندیده؟ آره، انگار گوشیت همینجا بود و فزه پیداش کردش. میبینی؟ اگه من به جای فزه بودم حتما همه پیاماتو چک میکردم. من واقعا متاسفم عابده، باورم نمیشه این اتفاق افتاده. ما هم باورمون نمیشه. داداش رو هم، اونم وقتی کسی به قتل میرسه هیچ کس نمیتونه مرگشو باور کنه. بریم فراز. عابده گوش کن، من
الو؟ بله دخترم، فزه جان بگو. اما راستش براتون یه سورپرایز دارم. در واقع این منم که سورپرایز شدم. برای شما ممکنه اذیت کننده باشه. چی؟ چی میگی؟ سورپرایز؟ اذیت؟ در ضمن قرار بود تو بیای اینجا. چی شد؟ نمیخوای بری خرید؟ خرید؟ اما به نظر من برای اون خریدی که اینقدر هیجان زده اینو عجله دارین دیگه نباید برنامه‌ای داشته باشین. تو چرا منو نگران میکنی فزه؟ چرا واضح نمیگی که چی شده؟ اون پسرتون آقا روحام این وقت روز اومده دیدن نامزد قبلیش و رفتی خونشون. این چطور ممکنه؟ ممکن شده امه. من اونو تعقیبش کردم، دنبالش کردم و تا اینجا رسیدم. فهمیدم اینجا خونه ی مؤمن است. حتی پسر گلتون رفت داخل خونه پیش دختره. باشه تو همونجا بمون، من همین الان میام. تو ناراحت نباش دخترم. من ذات اینجور آدما رو خیلی خوب میشناسم. این که چطور باهاشون رفتار بشه رو هم خیلی خوب میدونم. اما لطفاً اصلا لازم نیست شما اینجا بیاین. تو این رفت و آمدا همه ی زندگیتون میگذره، ولی اصلا این رفت و آمدا تموم نمیشه. شما از بی‌آبرو کردن همدیگه خوشحال میشین، ولی من اصلا از این کارا خوشم نمیاد. منو از این کارا دور نگه داری لطفاً. ببین فزه یکم آروم باش. این طرز فکر را باعث میشه یکم تصمیمای عجولانه بگیری. یه ذره کنترلش کن دختر عزیزم. بعضی تصمیما رو باید برای خوشحالی خودت بگیری که اونم نیاز به یه خورده زمان داره. من الان میام اونجا. من از اومدن به اونجا من نکن. آینده تو روحام با هم تصمیم میشه. به من اعتماد کن. اما من که چیزی از آینده نمیدونم، ولی فعلا حال الان مؤمنه و روحام خیلی هیجانی به نظر میرسه. من میام خونه و همین امروز در این مورد تصمیم نهایی رو میگیریم. روحام من با تو چیکار کنم؟ مشخصه که اون دختره طلسمت کرده. معذرت میخوام. من از تو کلمی ندارم که از خودم دفاع کنم. من هیچ وقت فکرشو نمی کردم که توی یه دوره از زندگی خودم رو اینقدر ناتوان احساس کنم، ولی اینا همش تقصیر توه. گفتم این زندگی ماست، تصمیم این زندگی رو ما باید بگیریم، اما نه، تو هیچ وقت به فکر خوشحالی و خواستای من نبودی. این خواسته ای که گفتین شما باید از زندگیتون حذفش کنین. بدون خواستم میشه زندگی کرد، ولی زندگی بدون احترام غیر ممکنه. تو خیلی تنها شدی نه؟ من خیلی نگرانتم. نه، تنها نیستم. سمی هست، عابده هست. مسئولیت این دوتا با منه. بعد اینکه بابا ما رو تنها گذاشت حتی فکرشم نمیتونم بکنم که ولشون کنم. شاید برای گذر کردن از این شرایط مشکل خداوند داره منو امتحان میکنه. مؤمن، من باید چی کار کنم؟ لجبازی تو منو شکسته. تو اصلا میدونی که من بدون تو چقدر تنها شدم. همه چی برای زنده بودن دارم، ولی حس زندگی من پیش تو مونده. من واقعا دلتنگتم. مراقب خودت باش. نگران من نباش. فزه دختر خیلی خوبیه. خیلی دوست
دوستتون خواهد داشت. همه خوبن، فقط این منم که بدم. یکی مراقبم باشه یا نه چه فرقی میکنه؟ दर्द बेइंतहा पल पल में लम्हों में है कैसे भुलाऊं मैं तुझे अक्स तेरा ही जाना नींदों में सपनों ने है कैसे बताऊं मैं तुझे तुम दूर हुए मजबूर हुए हम कैसे करें ये दर्द बयां रेजा रेजा सब ख्वाब हुए छम छम बरसे प्यासी अखियां مامان پس چرا نیومدین؟ من چقدر منتظرتون موندم. دیگه دقیقه 90 برنامه‌تون رو عوض نکنین. اعصابم خورد میشه. تو فقط به فکر خرد شدن اعصاب خودتی، منم که اینجا دارم عقلمو از دست میدم. قدر این آسایشی که پدر مادر رو بهتون دادن رو نمیدونین. همه چیزو که ازتون بگیرم اون وقت عقلتون سر جاش میاد. این چه حرفیه که میزنین؟ باز چه اتفاقی افتاده؟ این ماجرای خانوادگی پایین شهری تموم شدنی نیست نه؟ ماجرا که خیلی قدیمیه، ولی این یه بخش جدیدم داره. یه طرف غرور عمه، یه طرفم لجبازی روحام. ولی عمه، شاید شما یه چیزی رو نمیدونید. اون دختر داره از روز اول باهاتون مسابقه میده. مامان اون دختر از روز اول داره با شما مسابقه میده. شما این که اصلا شکست رو قبول نمی کنی، اونم از برنده شدن دست نمیکشه. این چه مزخرفیه که داری میگی؟ چه شکستی؟ چه برنده ای؟ اون دختره حتی ارزش اینو نداره که اسمش تو این خونه گفته بشه. فزه، روحام حتما با تو ازدواج میکنه. این ازدواج با رضایت کامل قلبی خودش انجام میشه. شما کاملا درست میگین عمه. این که شما میتونین هر کاری بکنین یا هر تصمیمی که میخواین بگیرید، ولی تصمیم نهایی با روحام مگه نه؟ شما اینو میدونین تا به امروز هر تصمیمی که روحام گرفته اون تصمیم خودش نبوده، بلکه عکس العمل مخالفت‌های مؤمنه بوده. من چطور این موضوع میدونم؟ پسر یکی یه دونتون خودش به من اینو گفت. اون از من خواست که بهش زمان بدم. ازم زمان خواست که از خماری اون عشق قدیمیش در بیاد. من اینقدر براش بی‌ارزشم. یعنی من گزینه‌های دیگه‌ای برای ازدواج ندارم. نمیخوام پسرتون با ازدواج کردن با من بهم لطف کنه. خیلی جالبه با من ازدواج بکنه، همه ی رسوماتو با من پیش ببره، ولی تو دلش یکی دیگه باشه. من اینو نمیخوام. نمیذارم همچین چیزی بشه فزه. خودتو اصلا با اون دختر مقایسه نکن. مامان نه لجبازی شما تموم میشه، نه حتی روحام با فزه خوشبخت میشه. این از من به شما نصیحت. حداقل من داداشمو میشناسم. این دخترای پایین شهری هم غرورشونو برای هر چیزی و هر جایی به کار میبرن. احساساتی میشن و اون وقت همه چیشونو فدا میکنن. ولی دخترم، روحام حتما با تو ازدواج میکنه. من اینو بهت قول میدم و اون خیلی خوشبختت میکنه. من به خاطر خوشبختی تو تا جایی که بتونم پیش میرم. حتی اگه این کارمو لجبازی فکر کنی یا حق مادریم. وای خدا این هوای گرم رو نگاه کن. های حالم داره به هم میخوره. بفرما خانم، خریدار رو آوردم. زیبا پولش رو بهم داد. بیچاره خیلی آدم خوبیه. میگفت هر ماه من خرج خونه رو میدم، هر چی که لازم باشه. چی؟ چرا باید خرج خونه ما رو خاله زیبا بده؟ شما عقلتون رو از دست دادین؟ آره
معلومه که عقلمو از دست دادم که تو این دیوونه خونه گیر افتادم. پول که ندارن، به جاش بلدن خوب حرف بزنن. این خرجایی که داری برای داداشتونت میکنی که همشون چرت و پرتن. اصلا حواست به این هست؟ بابات وقتی مرده کارخونه از خودش به ارث نذاشته، فقیر مرده. برای ما هم که پول کنار نذاشته که خرجش کنیم. چی؟ شما رفتین حقوق بابا رو گرفتین؟ اون وقت بازم میگین که هیچ پولی پیشتون نیست؟ خب که چی؟ از دفترش زنگ زده بودن که بیا. خودت که خونه نبودی بخوای بری. شروع کن، بازم دعوا رو بنداز. من نه دعوا را میندازم، نه حتی وقتی برای حرفای چرت و پرت دارم. ببینین، یه سری خریدا برای خونه است و خریدای سمی هم باید تهیه کنین. تمام. منم همینو دارم میگم. اونا فقط یه مقدار پول دادن که اونم همش خرج دارو هم شد. در ضمن میدونی مدیرش بهم چی گفت؟ گفت که بابات قبلا وام بزرگی گرفته. اون پولی هم که برای حقوقشه همش برای کم کردن بدهیش نگه میدارن. دیگه برای ما هم هیچی نمیمونه. بدهی؟ مگه همچین چیزی میشه؟ بابا هیچ وقت در این مورد حرفی نزده بود. بیا، مگه میشه یه همچین چیزی؟ من از اینجور حرفا خیلی زیاد شنیدم. خب تو این سن و سالش نباید این بچه رو میآورد. مامانت هم نباید میمرد. نباید بعد ازدواج منو اینجا میآورد. خودش هم نباید میمرد. بگو این اتفاقات هم نباید میافتاد، مگه نه؟ شما حرفو از کجا به کجا میبریم؟ من فقط یه چیز پرسیدم که بابا برای چی وام گرفته؟ آخه من از کجا باید بدونم که بابات برای چی وام گرفته؟ میتونستی وقتی که زنده بود ازش بپرسی. حتما لازم داشته. بعدش هم این همکارای دفترش، فامیلا و نزدیکامون نیستن که بخوان بدهی ما رو ببخشن. به علاوه حتی فامیلم بدهیشو نمیبخشه. ولی شما از کجا باید بدونین؟ ها؟ که با فک و فامیلتون چطور باید رفتار کنین؟ باید باهاشون رفت و آمد کنین تا بفهمین. بدون فامیلم زندگیمون خوب داره میگذره. آره دارم میبینم. راستی اون فامیلتون که اومده بود برای تسلیت گفتن خیر بود؟ خیلی زود یادش نیامد که باید تسلیت بگه؟ نمیشه مانع کسی شد که برای تسلیت گفتن میاد. من کردن که خیلی کار خوبی نیست، ولی برای اینجور فامیلا که حتی نباید درم روشون باز کرد. آدمای بی معرفت تو میبینی؟ هر وقت دلشون خواست وصلت میکنن، هر وقت هم دلشون خواست وصلت رو به هم میزنن. اینم شد فامیل؟ اون نیومده بود که آشتی کنه، فقط اومده بود تسلیت بگه. باشه خوب، حداقل به فکرشون رسید بیان یه تسلیت بگن. درسم عزیزم، تو اصلا نگران وصلتت نباش. خواستگار برات زیاد پیدا میشه. شما لطفاً نمیخواد به فکر من باشین. آخرین بار وقتی دیدن ابرار رفته بودم، تمام ارتباطمو باهاش قطع کردم و اونجا را ترک کردم. بعدش دیگه نه اون به دیدنم اومده، نه غرور من اجازه داد به دیدنش برم. خیلی بد شد، خیلی بد. کاش اصلا این کارو نمی کردم. اینکه لحظه آخر زندگیش کنارش نبودم همه ی عمر عذاب وجدانش رو میکشم. منم خیلی پشیمونم بابا. فزو و مامان هر دوشون این موضوع رو میدونستن، ولی از ما دوتا پنهون کردن. هیچ وقت فکرشم نمیکردم مامان تا این حد ازشون متنفر باشه. و فزه اون دیگه چرا این کارو میکنه؟ مامانت خیلی کار بدی کرد. اینکه خبر فوت ابرار رو ازمون پنهون کرد کار اشتباهی بود، ولی تأسف کار دقیقاً اینجاست که برای اون آدم زنده یا مرده هیچ فرقی نداره. اون برای رسیدن به اهدافش تا هر حدی میتونه پیش بره. ولی بابا این که محبت محسوب نمیشه، بلکه همش از سر خودخواهیه.
شما حدسم نمیتونین بزنین که چقدر از این رفتار مامان ناراحت شدم. آره پسرم، میفهمم، میتونم درک کنم، ولی بتول هم خیلی خوب میشناسم. اون تو رو خیلی دوست داره پسرم، ولی یه چیزی هست که بیشتر از تو دوست داره، اونم غرورشه. وقتی غرورش باشه دیگه هیچ کس رو نمیتونه ببینه. بابا من اینجا نفسم میگیره. احساس میکنم انگار دارم تو قفس زندگی میکنم. لطفاً بذارین از اینجا برم. من حتی تو سخت‌ترین شرایط مؤمنه کنارش نیستم. برای من امتحانی بزرگتر از این چی میتونه باشه؟ پسرم انشالله همه چی درست میشه، همه چی درست میشه. سلام علیکم. علیکم سلام. این چه سر و ریختیه که تو درست کردی؟ ولی چی بگم بهتون، تو ادم دیگه. برای همین به بهونه داروام اومدم بیرون. باید دیگه احتیاط کنم نه؟ برای اینو پوشیدم چون اگه یه همسایه آشنایی منو میدیدن مچمو میگرفتن، دیگه نمیذاشتن بیام، مجبور به این کار بودم. از کار حرف بزنی؟ از کار که حرف میزنیم، ولی به خدا اینقدر گرسنم شده هر روز از بس برنج و عدس خوردم دیگه حالم به هم خورده. یه غذای خوب سفارش بده فعلا این دیگه. آب میبر بخور. خیلی گرمه. حالا چه کار مهمی با من داری که گفتین اینجا قرار بذاریم؟ خب خونتون دعوت هم میکردین، راحت اونجا حرفامونو میزدیم. به همین بهونه خونه شما رو هم میدیدم نه؟ بالاخره هرچی باشه فامیلیم. تو چی فکر میکنی؟ فکر میکنی برای فامیل بودن گفتم پاشی بیای اینجا؟ پس دیگه چه دلیلی میتونه داشته باشه؟ راستی بگین شماره‌مو از کجا پیدا کردین؟ من این فکر رو کردم که چون شما نمیخوای بیاین خونمون برای همین من اینجا دعوت کردین. شماره تو چطور پیدا کردم و چرا باهات اینجا قرار گذاشتم چیز مهمی نیست که بخوای بفهمی. تو فقط باید اینو بدونی که برای چه کاری بهت گفتم بیای اینجا. خب حالا بگین ببینم چی کارم دارین؟ راستش من برای این گفتم اینجا بیای که ازت بخوام مؤمنه رو یه جوری از زندگی پسرم دور کنی. حتی پسرم نتونه رد و پایی ازش پیدا کنه. منظور من خیلی واضح بود. تو باید یه کاری با مؤمنه بکنی که هیچ وقت لیاقت راهمو نداشته باشه. به خاطر اون دختره راهم خیلی داره ازم سرپیچی میکنه که منم نمیتونم اینو تحمل کنم. وای خدا، این حرف کجاش تعجب داشت؟ ما از بعضی آدما اینقدر متنفر هستیم که دلمون میخواد اونا رو بکشیم. که اینطوره. اما آبجی بتول، اگه بکشیم باید کجا دفنش کنیم؟ این دیگه کار توه؟ من چی کار کنم؟ چی کار؟ باشه من بهتون تلفنی خبر میدم. روحام، من میخواستم یه حرف مهمی باهات بزنم. میتونیم بریم بیرون؟ حوصله بیرون رفتن ندارم. خودت تنهایی برو. چرا من تنهایی برم؟ خب میخوام با تو برم دیگه. فزه لطفاً تنها بذار، نمیخوام برم بیرون. سرم درد میکنه، برای استراحت اومدم خونه. بعداً با هم حرف میزنیم. روحام، تو چرا از من عصبانی میشی؟ با این کارا چی رو میخوای ثابت کنی که همه ی اشتباهات از من بود؟ زمانو که نمیتونی به عقب برگردونی، پس ولش کن. روحام، ببین، من یه دختر خیلی رو راستی هستم. این حرفای کنایه دار و مبهم تو رو نمیفهمم.
من فقط کاریو کردم که عمه بهم گفته بود. خب در ضمن نظر من اینه که عمه داره درست میگه. اونا لیاقت اینو ندارن که بخوای باشون وصلت کنی. کی لیاقت داره و کی لیاقت نداره؟ تو چطور به خودت اجازه میدی این تصمیمو بگیری؟ این تصمیم من نیست، بلکه نظر عمه است. ببین فزه، قرار ما دوتا با هم زندگی کنیم و مهمترین چیز اینه که چقدر تفاهم داریم. مومنه قبل از همه چیز دوست منه. پس یعنی اون هنوزم دوستته؟ اون همیشه دوست من میمونه. حالا بینمون هر چقدر اختلاف باشه و هر چقدر از هم ناراحت باشیم، ولی جایی که مومنه تو دلم داره رو کسی نمیتونه بگیره. چه بیادبیه؟ اینجا چی کار میکنی؟ همینطوری؟ همینطوری؟ خجالت کشی. این خواهرزادتون چرا هر روز میاد اینجا؟ وقتی بابا زنده بود جرأت نداشت هر روز بیاد. چرا الان میاد؟ ای خدا، مگه پسر من چیکار کرده؟ قاسم تو کجایی؟ خاله من رفته بودم براتون آب بیارم دیگه. گوش بدین چی میگم. اگه انقدر علاقه دارین که هر روز ببینینش، پس برین خونش رو ببینینش. ولی اجازه نداره هر روز بیاد. بهترینه که اینو به زبون خودتون بهش بفهمونین. هوی خانم، اولا تو گوش کن. این خواهرزادم مثل پسر خودمه. هر جایی من باشم اینم اونجاست. جایی که خونه من باشه خونه اونم هست. من خودم بهش گفتم بیاد. مگه نباید خرید میرفتیم ها؟ اون انگشتر رو باید بفروشیم نه؟ شما انگشتر میفروشین یا هر چی. این اصلا هیچ ربطی به من نداره. ولی این آدمو دیگه نمیخوام تو خونم ببینم. آره دیگه، اینجا خونه توه. ما هم که دیگه انگار اینجا اجاره نشین شدیم. من که فقط میخواستم کمکتون کنم. مگه چه حرفی زدم که شما اینقدر ازم عصبانی شدی؟ تو یکی دهنتو ببند. تو اصلا حق نداری با من حرف بزنی، فهمیدی؟ خدای توبه، ببینین زبون تند و تیزشو. خاله من با همین دختر ازدواج میکنم. زبونش عجیب تند و تیزه و قیافش هم که خودتون دارین میبینین. خاله اینجور دختر اگه تو زندگیم بیاد، اون وقت زندگی کردن یه لذت دیگه برام داره. هر چه زودتر کارای عقد من این دختره انجام بده. پسر، چی داری برای خودت میگی؟ بیا اینجا. ببین، نیازی نیست که هیچ کار اشتباهی ازش سر بزنه. این دختری که الان ازش خوشت اومده زندگی رو برات حروم میکنه. تو هنوز مونده تا اینو بشناسی. انگار نمیتونی هیچ کاری برام انجام بدی خاله. این که چطور حرفمو به کرسی بشونم و خودم خوب بلدم انجام بدم. یادت باشه چی بهت گفتم. نمیخوام هیچ کاری اشتباهی ازش سر بزنه. وقتی گرهی با دست باز میشه، چه دلیلی داری با دندون بازش کنیم؟ پیش این در و همسایه با آبرو زندگی کن. تا کی باید مثل حیوونا از این خونه به اون خونه در به در بشیم ها؟ یه خونه مثل قصر گیرمون اومده. صبور باش. یعنی میگه پس قبول کنم خاله؟ ولی هر چه زودتر با این دختر باید ازدواج کنم. تمام. بگیرین اینم آب. بخورین. لطف کردی آب آوردی. نکنه توش زهر ریختی؟ نه ترس، قرار نیست به این زودیا بمیری. اول کاری کن با این ازدواج کنم بعد بمیر. بیشور. من برات گوشی رو روشن میکنم تا بتونی بازی کنی خاله. امروز برای خالم بازی جدید گرفتم. بیا بگیر بازی کن دیگه. نمیخوام بازی کنم. اعصاب منو خورد کرد. مگه ندیدی چقدر بهم بی احترامی کرد؟ میخواد بازی کنم. تو نگران این نباش خاله.
کافیه یه بار بذاری این ازدواج سر بگیره، بعد همچین آدمش کنم. اینو دیگه من خیلی خوب میدونم چی کار کنم. دلا میخواد از مشت بگیرم و بندازمش بیرون. اینو به اسپار به من خاله. من خوب بلدم کارم انجام بدم. حالا ببین. آره میدونم. خواهرزاده تو هم دیگه. ناسلامتی تا بزرگم کردی. ولی هیچی یاد نگرفتی. یاد میگیرم. حالا ببینیم و تعریف کنیم. ولی میدونم با اینجور دخترها چی کار کنم. پس موضوع اینه. پس چرا تو منو خودتو احمق فرض میکنی؟ خب برو راضیش کن. اون راضی نمیشه. در واقع اون عشق نمیخواد، بلکه احترام میخواد، ارزش و عزت میخواد، کاری که مامان انجام نمیده. چی؟ روحام حرفمو گوش کن. اگه اون واقعا تو رو دوست داشته باشه، اون وقت دیگه نیازی نیست به این چیزا فکر کنه. اون فقط خوشحالی تو رو میخواست. دیگه نباید نظر بقیه براش مهم باشه. اول ازش عصبانی بودم، ولی الان که بهش فکر میکنم میبینم اون حق داره. جایی که احترام نباشه اونجا زندگی کردن سخت و دشوار میشه. لطفاً این حرفا همش چرت و پرته. یه طرز فکر قدیمی. اون قدم قدیمی نیست. تو متوجه نمیشی. پس یعنی تو پشیمونی؟ اگه میتونستم زمان رو به عقب برگردونم شاید پشیمون میشدم. اون تصمیم خیلی چیزا رو عوض میکرد. مؤمنه میخواست همه از اومدنش به این خونه خوشحال باشن، ولی من نتونستم خوشحالش کنم. برای همین از دوریشم احساس آرامش میکنم. و منم تو این خونه میام، ولی تو قلب تو فضا تغییرات به زمان نیاز داره. بریم. آبجی، داداش روحام از نامزدیش خوشحال نیست. فرازم اینو فهمیده. چه فرقی میکنه؟ خیلی از آدمام هستن که احساس خوشحالی نمیکنن، ولی بازم هر جور شده زندگی رو با هم میگذرونن. هنوزم فرصت داری. خب اینو بگو ببینم، مامان فراز کی میخواد برگرده پاکستان؟ من برای ازدواج عجله‌ای ندارم. میخوام خیلی جدی رو درسام تمرکز کنم. وا، چرا؟ من که میخوام تو هرچه زودتر ازدواج کنی. ازدواج میکنی، میری سر خونه زندگیت. من نمیخوام تو اون چیزایی رو تحمل کنی که من کردم. اون راهیو بری که من رفتم و دست خالی برگشتم. عابده، عابده، عابده. خوش به حالش میتونه اینقدر راحت بخوابه، ولی من
تموم شب از ترس چشم رو هم نمیذارم. خدایا تو به خواهرم همیشه اینجور خواب راحت بده. آمین. آبجی لطفاً چراغو خاموش کن. نمیدونی خیلی خوابم میاد. حتما همه ای کارا رو من میکنم. شما راحت بخوابین. خاله یه چیز مهمی بهتون بگم. یه وقت نقشه قتل کسی رو نکشی. اون رئیس خانمت که هست خودش یه گوشه میشینه ولی ما رو تو درد سر میندازه. सजना बेहारा दिल सजना बेहारा दिल सजना बे